سلام بر شما، به ویژه برنامه خبری ما خوش آمدید. من فریبا شیرازی هستم. از عمر دولت تدبیر و امید و وعده های انتخاباتی حسن روحانی 9 ماه می گذرد. وعده هایی که تا کنون در سطح شعار باقی مانده و چشمانداز روشنی از تحقق آنها به چشم نمی خورد. شعارهای نظیر بهبود وضعیت اقتصادی، اصلاح سیاست های کلان فرهنگی، آزادی زندانیان سیاسی، ضرورت مشارکت همه ایرانیان در مدیریت‌های کلان، فارغ از زبان و مذهب، بهبود وضعیت زنان و کارگران، آنقدر جذابیت داشت که اعتماد بخش وسیعی از اقلیت‌ها و زنان و طبقه متوسط را جذب کند و رأی آنان را برای آقای روحانی به ارمغان آورد. اما حال پس از نزدیک به 1 سال از انتخابات، به تنها به تکرار وعده‌هایی می‌پردازد که در دوران مبارزه انتخاباتی مطرح کرده. بسیاری بر این باورند که آقای روحانی که سالها در ساختار حکومت جمهوری اسلامی حضور داشته و از محدودیت‌ها و موانع اجرایی چنین شعارهایی به خوبی آگاه بوده، با ادامه این روند به تدریج پایگاه مردمی خود را از دست می‌دهد. برخی نیز بر این باورند که دیدگاه‌های رئیس جمهور که به خصوص در ماه‌های اخیر در تقابل با دیدگاه‌های رهبری که مشخصاً در بحث مسائل زنان، اینترنت و مسائل فرهنگی مطرح شد، به تدریج به شکاف میان بدنه حاکمیت و سفارایی مخالفان دولت به خصوص نظامیان و اصولگرایان در مقابل وی منجر می شود. و آقای روحانی به جز گزارش به مردم که پیشتر وعده اش را داده بود یا تسلیم در مقابل اقتدارگرایان، گزینه دیگری پیش رو ندارد. گرچه تا پایان عمر دولت 11 هنوز 3 سال باقی است، اما به نظر می رسد محافظه‌کاران تندرو عزم خود را برای تقابل با برنامه‌های دولت جذب کردند. با این وجود چرا آقای روحانی بر وعده‌هایی که توان اجرای آن را ندارد اصرار می‌کند و مقاومت در مقابل وعده‌های انتخاباتی آقای روحانی از سوی اقتدارگرایان نشانه چیست؟ این مسائل را با علی اصغر رمضان‌پور، تحلیلگر مسائل ایران، در میان گذاشتم که توجه شما را به آن جلب می‌کنم. سلام بر شما آقای رمضان‌پور، خیلی خوش آمدید به ویژه برنامه خبری ما. منم خوشحالم از اینکه با شما هستم و با بینندگان عزیز تلویزیون ایران فردا. این ویژه برنامه رو اختصاص دادیم به شعارهایی که آقای روحانی در جریان مبارزات انتخاباتیشون مطرح کردن. خب همونطور که در جریان هستید، شعارهای بسیاری مطرح شد از سوی آقای روحانی در زمینه حقوق زنان، حقوق اقلیت‌ها، رتق و فسق، بحث هسته‌ای و سایر مسائل که خب به همین‌ها باعث اعتبار عمومی و رأی مردم به ایشون شد و ایشون منتخب مردم شدن برای ریاست جمهوری دوره 11. من میخواستم بپرسم که بعد از 9 ماه عملکرد آقای روحانی رو برای تحقق شعاراشون چجوری ارزیابی میکنید؟ من فکر میکنم که آقای روحانی در عمل نشون داده که تا حدی که میتونه به اون شعارهایی که در زمان انتخابات داده بود پایبند هست، ولی از طرف دیگه عملکرد اون نشون داده که بخش عمده ای از شعارهایی که او در واقع در انتخابات مطرح کرد تا تحقق شدن هنوز فاصله زیادی دارن، یعنی حداقل اگر از رفتن به سمت چند وعده عمده بگذریم در سال اول، تقریبا به نظرم میاد که فقط قدم‌های اول برداشته شده و البته این هم چیز غیر منتظره ای نبود. یعنی معمولا اینجوری هست که در همه دنیا و به خصوص در جای مثل ایران، بسیار از کسانی که در انتخابات ایده هایی رو مطرح میکنند، شعارهایی رو مطرح میکنند، میدونن که فاصله بین این که بگن که چی دوست دارن و به دنبال چی هستن و اون چیزی که در عمل میتونن محقق بکنن زیاده، ولی به هر حال از طریق تاکیدشون بر شعارهاشون تفاوتشون رو با رقبای دیگه در واقع تاکید میکنن. بنابراین من فکر میکنم که آقای روحانی اگرچه نتونسته به بسیاری از اون چیزهایی که در انتخابات وعده داده هنوز جامعه عمل بپوشونه، ولی نشون داده که میدونه که در واقع چه وعده هایی داره و داره سعی میکنه که در جهت اونها حرکت بکنه. در مجموع من فکر میکنم که کارنامه او برای نخستین سال، اگرچه هنوز سال اولش هم به پایان نرسیده، ولی به هر حال برای نخستین سال من فکر میکنم که اگر قرار باشه از 100 به او نمره بدیم، حداقل به او باید نمره 65 یا 70 بدیم.
بحث پایبندی به شعارها رو اشاره کردین. میدونید که بحث پایبندی با برداشتن گامهای عملی برای رسیدن یا برای تحقق یک هدف دو مقوله مجزا هستند. به نظر شما آیا آقای روحانی، اگه بخوایم به طور مصداقی البته بحث کنیم، شما میتونید یک یا دو مورد مثال برای ما بیارید که آقای روحانی در جهت تحقق این هدف ها گام برداشتن؟ حالا به غیر از مسئله هسته‌ای که خب این مسئله در جریان است، هنوز هم به نتیجه روشن و ملموسی که تأثیر داشته باشه تو زندگی مردم رسیده نشده، اما به طور مشخص آیا یکی دو مورد مصداقی که شما این نمره تقریبا بالا رو، بالای 50% رو میدید با آقای روحانی، برای ما میتونید بیارید به عنوان مثال؟ اولین مورد همین مسئله در واقع مذاکرات اتمیه. جهتگیری در مورد مذاکرات اتمی با اومدن آقای روحانی تقریبا کاملا متفاوته با اون جهتگیری که پیش از اون میرفت. یعنی جهتگیری که پیش از اون در طول 8 سال و بعد به خصوص در 4 سال دوم آقای احمدی نژاد به سمت سخت‌تر شدن تحریم‌ها علیه ایران و سخت‌تر شدن معیشت مردم و زندگی مردم حرکت کرد، وضعیت ارز و طلا رو به وضعیت بحرانی بسیار شدید رسون و وضعیت مسکن رو همینطور، وضعیت اداره سیستم در واقع دولتی رو از دادن حقوق افراد و کارمندان بگیرین تا دادن حقوق کارگران و در واقع اون نیازهای اصلی گردش سیستم اجرایی کشور، همه اینا در شرایط بسیار سختی قرار داشت. در دوره جدید میشه در واقع این اعتبار رو به دولت آقای روحانی داد که مسیر مذاکرات اتمی رو تغییر داد، اون موفق شد در واقع به یک توافق اولیه برسه با دولت آمریکا و در واقع گروه 5+1 که میشه گفت مهمترین توافق دیپلماتیک و در سطح سیاست خارجی میان ایران و دنیا و کشورهای خارجی حداقل در 10 سال اخیر هست. میشه اون رو مقایسه کرد با یک تغییر شیفتی که در واقع تغییر جهتی که ما از زمان جنگ ایران و عراق بعد از پذیرش در واقع قطعنامه 598 توسط آقای خمینی داشتیم. یعنی در واقع نوعی تغییر جهت اساسی اون قرار داد بود از سمت رفتن از مسیر جنگ به سمت رفتن به سوی صلح. من این قرارداد رو، این توافق اولیه رو هم یک در واقع قرارداد اولیه تلقی میکنم درست در همین جهت، یعنی در جهت رفتن از مسیر جنگیدن با نظام بین المللی به مسیر در واقع همکاری به نظام با نظام بین المللی، که من فکر میکنم تا اینجا میشه گفت که در حدی که میشه در 9 ماه برای چنین مذاکرات پیچیده ای انتظار داشت، آقای روحانی و آقای ظریف و تیم اون در واقع موفق عمل کردن. نکته دومی که به نظر من تا حد زیادی در واقع محقق شده اینه که گردش کار دولت از این که در واقع دولت در اختیار کسانی باشه که کمترین اعتنا رو در واقع به خواسته های مردم میکنن به سمت دولتی که به هر حال داره تلاش میکنه که این مسئله رو حل بکنه، مشکلات رو حل بکنه، تغییر کرده. شرایط هنوز عمر زیادی از دولت نگذشته. نه در همین 100% راجع به ضرس قاطع گفت که این دولت دولتی هست که در جهت تحقق خواستای مردم. من مثال میزنم برای شما الان در زمینه دارو و درمان در ایران واقعا شرایطی که در حال حاضر ما الان داریم کاملا متفاوته با شرایطی که سال گذشته همین روزا داشتیم. یعنی سال گذشته همین روزها ما در بازارهای ایران با کمبود و حتی نبود بسیار از داروهای اولیه روبرو بودیم، ولی الان بسیاری از اونها برطرف شده، شرایط بهداشتی و درمانی در ایران به سمت تغییر اساسی رفت. اما در مورد همین یه مورد مشخص هنوز خبرهای بسیار زیادی ما رو شاهد هستیم که خیلی از طبقات مردم که به هر حال مریض دارن یا درگیر مسئله درمان هستن توان پرداخت حداقل هزینه درمانی رو هنوز ندارن. یعنی در واقع بیمه هایی که باید در واقع مردم داشته باشن تا بتونن هزینه های درمانیشون رو پوشش بدن، این بیمه ها هنوز وجود نداره. یعنی همین یه مورد رو که شما اشاره میکنید که چقدر تغییر کرده نسبت به دولت قبل، من فکر میکنم هنوز مشکلات و خلاها هنوز بسیار زیاده. طبیعیه که مشکلات وجود داره، برای اینکه شما با یه سیستم در واقع بهداشتی و سیستم تامین دارو و سیستم سلامت در واقع
معیوب روبرو هستید، با نظام اقتصادی که نمیتونه این رو حمایت بکنه روبرو هستید، با هنوز همون قوانین از نظر بیمه در واقع وجود دارن، بنابراین طبیعیه که شما نمیتونید در عرض 9 ماه همه چیز رو دگرگون کنید. اون چیزی که من گفتم حل شده اینه که بسیاری از کمبودهای اساسی دارویی که در کشور وجود داشت برطرف شده، بسیار از تجهیزات دارویی که در واقع باید در همین موقع سال گذشته مردم از بازار سیاه تهیه میکردن الان نیازی به اون چیزی نیست، و بحران هایی که به اسم نمیدونم فرض کنید تفکیک جنسیتی در سیستم بهداشت کشور و نظیر اون داشت اتفاق میافتاد، همه اینا در واقع متوقف شده و تغییر کرده. بنابراین من میگم اینا نتیجه بر سر کار اومدن یک تیم در یک وزارتخونه که ارادش با تیم قبلی فرق میکنه. این همین اتفاق رو شما در حوزه وزارت فرهنگ و ارشاد میبینید که اتفاق افتاده، این همین قضیه رو شما اگر برید در آموزش پرورش با همین تغییر جهت رو برو هستید، در وزارت صنایع ایران با همین تغییر جهت رو برو هستید. یعنی ما در طول 9 ماه اخیر تیمی رو آوردیم بر سر کار، در میراث فرهنگی ایران شما هم چیزی تیمی رو آقای روحانی آورده بر سر کار، حداقل اینه که مسائل اصلی کشور رو میدونه و داره در جهت اونها حل میکنه. در همه این زمینه ما تغییرات رو میبینه، اما این اصلا به این معنا نیست که اون تونسته مثلا در عرض 9 ماه همه مشکلات رو حل بکنه، که به طور طبیعی چنین چیزی رخ نخواهد داد حداقل در 4 سال آینده. ولی خب میدونید که تنها روی کار آمدن تیمی که اراده برای تغییر و گشایش وضع مردم به هر حال داشته باشن کافی نیست برای اینکه شرایط زندگی مردم قدری عوض بشه. ما میدونیم که خیلی از برنامه‌های آقای روحانی با مقاومت شدید اصولگرایان و به خصوص محافظه‌کاران تندرو مواجه هست که اجازه نمیدن حتی توی برنامه بحث هسته‌ای که جاهایی هستش که در واقع در تقابل با دیدگاه‌های به اصطلاح دولت عمل می‌کنن، بحث همایش دلواپسی و در مورد بحث هسته‌ای یا بسیاری از مواردهای دیگه هستش توی بحث فرهنگی، این تقابل و این مقاومت ها چقدر میتونه مانع تراشی کنه در رسیدن به اهداف آقای روحانی برای تحقق شعارها و به اصطلاح وعده هایی که به مردم دادن؟ خب ببینید، یک مقایسه اگر بکنیم بین بر سر کار آمدن آقای روحانی و بر سر کار آمدن آقای خاتمی، به نظرم میفهمیم که چرا استراتژی که آقای روحانی در پیش گرفته کاملا با استراتژی که آقای خاتمی در پیش گرفته بود متفاوته. آقای خاتمی وقتی اومد بر سر کار، یعنی دوم خرداد اتفاق افتاد، حالا من خودم رو میگم و بسیار از نیروهایی که در واقع دیگه اصلا تمایلی به حضور در فضای سیاسی ایران نداشتن، برای اینکه ناامید بودن از اینکه سیستم بره به سمت اصلاح، با اومدن آقای خاتمی این امید رو پیدا کردن که در واقع شرایط دگرگون بشه. بعد وقتی وارد عمل شدن در طول 4 سال دولت آقای خاتمی روشن شد که اگرچه در واقع بسیاری از تغییرات رو دولت تونست بده، ولی به تدریج در سال دوم، سوم، چهارم به تدریج افزایش پیدا کرد و در دوره دوم کاملا دیگه این مهرس شد که نظام ولایت فقیه و سیستم در واقع حکومتی میاد و نهادهایی رو که در اختیار خودش هست توسعه میده به نحوی که بتونه عملا قدرت عمل دولت رو در حوزه‌های مختلف از فرهنگ و هنر گرفته تا سیاست خارجی تا اقتصاد و تا صنعت در واقع و به خصوص در حوزه‌های اجتماعی و مدنی در اختیار خودش بگیره. بنابراین ما عملا از سالهای آخر دولت آقای خاتمی تا پایان دوره اون مواجه بودیم با یک جنگ روزمره بین دولت و نهادهایی که کاملا داشتن با دولت آقای خاتمی مقابله میکردن. تجربه آقای روحانی اینه که دوباره وارد شدن به چنین مقابله‌ای سودی برای او نخواهد داشت، به خصوص که شرایطی که دولت آقای روحانی اومد بر سر کار قابل مقایسه با شرایط دوم خرداد نیست. یعنی دولت آقای خاتمی با یک رأی فوق‌العاده بالا اومد بر سر کار، در شرایطی بر سر کار اومد که
ما در شرایط اقتصادی مناسب تری بودیم، جامعه مدنی ما فعال تر بود، بنابراین یه دولتی بود که از یک حمایت مدنی و اقتصادی بیشتری برخوردار بود. ما مسئله تحریم ها رو نداشتیم، دولت میتونست حتی با اروپا وارد مذاکرات بشه در سطح جدی، کمان که ما در دولت آقای خاتمی وارد مذاکرات با اروپا برای پیوستن به بازار جهانی شدیم و نظایر اون. اما دولت آقای روحانی که اومد بر سر کار، در فضای اومد که اولا رأیی که آورده رأیی که یک رأی کاملا لرزانه، حتی همین رأی لرزان هم مردم نگران بودن که ممکن در شمارش درست شمارده نشه و این انتخاب به دور دوم بره سیاسن رأی نیاره او. بنابراین اون چیزی که در واقع اون رأی بالایی که ما در دوره آقای خاتمی داشتیم به عنوان حداقل یک نشانه در واقع سیاسی اون وجود نداره. اون جامعه مدنی که پشتیبانی میکرد از دولت آقای خاتمی در طول 8 سال دولت آقای احمدی نژاد کاملا در هم کوبیده شده، ویران شده و عملا شما میبینید که بسیار از چهرهای او مثل خانم ستوده و دیگران در زندان هستند یا کسانی مثل خانم عبادی و دیگران و بسیاری فرار کردن و در خارج از ایران هستند. بنابراین اون پشتیبانی در واقع مدنی که دولت آقای خاتمی ازش برخوردار بود رو هم دولت آقای روحانی برخوردار نیست. از نظر اقتصادی بین المللی هم در شرایط تحریم قرار داره، بنابراین طبیعیه که این دولت انتخاب نمیکنه مسیری رو که مسیر چالش باشه و دوباره بخواد هر روز درگیر بکنه. چه گزینه‌ای رو پیش رو داره؟ تنها گزینه‌ای که پیش رو داره اینه که فعلا از همین امکاناتی که در اختیارش هست استفاده بکنه. امکاناتی که اشاره کردم مثل همین بحثی که در واقع بره به سمت در واقع بهبود روابط جهانی، بره به سمت اینکه از میزان سرکوب مدنی در داخل کشور در واقع کم بکنه، بره به سمت اینکه فضای فرهنگ و هنر کشور رو ببره به سمت فضای بهتر و نظایری. خب به نظر میرسه برای رسیدن به همین اهداف آقای روحانی با چالش‌های عمده‌ای مواجه هست که ابزارهای لازم رو برای مواجهه با این چالش‌ها در اختیار نداره. شما میبینید که در بحث هسته‌ای رهبر میگن که من نسبت به این مذاکرات خوشبین نیستم، آقای روحانی میگن که مذاکرات در فضای بسیار مثبت و سازنده داره شکل میگیره و ادامه پیدا میکنه، یا در بحث زنان دو تقابل و دو دیدگاه کاملا متفاوت وجود داره. آقای روحانی عملا گزینه پیش رو نداره. من فکر میکنم که مسئله در ایران تقابل دیدگاه ها نیست، یعنی اینکه آقای دقیقاً همین مسئله رو که شما خودتون اشاره میکردید که آقای خاتمی همین تقابل دیدگاه ها بود بین محافظه‌کاران. شما تعبیر منو فکر میکنم که شاید من بد ادا کردم. در دوره آقای خاتمی من اشاره کردم به یک جنگ و درگیری روزمره که جناها با هم دیگه داشتن. خب همین ولی باعث ناکامی دولت شد. اجازه بدید، ولی اینجا دارم میگم تقابل دیدگاه، یعنی اینکه مثلا آقای خامنه‌ای معتقد باشه که به مذاکرات بدبینه و اینکه آقای روحانی معتقد باشه که به مذاکرات خوشبینه، به نظر من اشکال نداره. شما توی آمریکا هم که میرید، اینجا هم که میرید، بین مجلس، بین کنگره، بین دولت، بین همه اینا اختلاف نظر وجود داره. مسئله اختلاف نظر نیست، مسئله اونجاییه که طرف هایی که در قدرت حضور دارن برای اعمال خواست خودشون از قانون سرپیچی میکنن. یعنی تا وقتی که آقای خامنه ای به عنوان ولی فقیه در ایران در چارچوب قانون اساسی عمل بکنه اشکالی نداره که بگه که در واقع بدبینه، ولی مسئله اونجاست که اون میاد از نهادهای خودش به نحوی استفاده میکنه که دیگه از حوزه قانون اساسی خارجه و اونجا در واقع مشکل ایجاد میشه. بنابراین این که به نظر من گروهی بیان در ایران تظاهرات بکنن بگن ما دلواپسیم اصلا مشکلی نیست. ذات دموکراسی همینه، میتونن بیان بگن دولت آقای روحانی رو قبول نداریم، میتونن بگن به مذاکرات امید نداریم. مسئله اینجاست که این فقط به ارائه دیدگاه به اصطلاح محدود نمیشه. کسانی این رو مطرح میکنن که پشتوانه قدرت دارن در ساختار. خب تا الان که در مذاکرات نتونستن کاری بکنن، تا الان که مذاکرات رو آقای روحانی عمل اداره میکنه و آقای ظریف اداره میکنه و در عمل هم در مسیری رفته که اونا میخواستن. یعنی ما الان در شرایط همین امروز در واقع اخبار توافق میان ایران و آژانس رو داریم که 5 توافق مهمه، توافقهایی که در واقع در طول چند سال گذشته لاینحل مونده بوده مثل مسئله پارچین بین ایران و آژانس. خب اینا نشون میده که به هر حال مسیر مذاکرات داره پیش میره. اصلا نمیشه انتظار داشت که مذاکراتی به حساسیت مذاکرات اتمی ایران و غرب مثلا در عرض 6 ماه یا با یه دور مذاکره برن به یه توافق نهایی برسن. بنابراین من فکر میکنم که
این که دیگرانی که مخالف مذاکراتن یا نگرانن مذاکرات دولت حرفشون رو بزنه هیچ اشکال نداره، خب اونم حرفشون رو میزنن. آخه بس اینه که شما مثلا این سیستم رو با آمریکا مقایسه میکنید. در آمریکا رئیس جمهور مطابق قانون اختیارات وسیعی داره و مطابق قانون از اون اختیاراتش میتونه استفاده کنه، ولی اختیارات قانونی رئیس جمهور در ایران متاسفانه فقط در قانون وجود داره. یعنی در عمل ما میبینیم که رئیس جمهور، همون اتفاقی که برای آقای خاتمی افتاد، در عمل رئیس جمهور همونطور که خودشون گفتن یک تدارکات چی هستن. نه در آمریکا، در آمریکا هم چنین اینطور نیست. یعنی در آمریکا هم آقای اوباما اختیارات خلاف فراتر از قانون نداره. نه من نگفتم یعنی فراتر اگر... از قانون، گفتم یعنی در چارچوب مورد... همون قانون اختیار داره. ببینید یعنی اگر در چارچوب توافق کنگره و سنا قانونی تصویب بشه که مذاکره با ایران رو در واقع ممنوع بکنه یا مذاکره رو محدود بکنه به شرایط خاص، آقای اوباما هیچ کاری نمیتونه بکنه. من سوالم اینه که آیا رئیس جمهور میگم این تقابلی که شما دارید در ایران ازش اسم میبرید در آمریکا هم وجود داره؟ آیا رئیس جمهور در ایران مطابق اون چوری که در قانون براش تعریف شده اختیارات داره و آیا از اون اختیارات استفاده میکنه؟ دقیقاً نقطه صحبت منم هم همین هست. یه مسئله هستش که اراده آقای روحانی برای حل مشکلات و برای تحقق شعارهاشون یه بحثه، یه بحث توان آقای روحانی هستش. نه. چیزی رو که الان من فکر میکنم محافظه‌کاران بیشتر به چالش میکشن آقای روحانی بحث توان. یعنی آقای روحانی به نظر شما آیا ابزارهای لازم رو برای عمل کردن به اون چیزی که وعدش به مردم داده، نه اینکه فقط ارادهش، نه اینکه فقط اصرار کنه یا تأکید کنه بر اون وعده ها، آیا اراده و توانش وجود داره واقعا آقای روحانی؟ هم ارادهش وجود داره هم توانش. توانش وجود داره، ولی اینکه آقای روحانی بتونه از این توان استفاده بکنه دیگه در به عمل بستگی داره. اینکه من میگم توانش وجود داره به خاطر اینه که اگر اون چیزی که آقای روحانی میگه خواسته مردمه، که من معتقدم انتخابات نشون داده و ابراز نظر مردم نشون داده که خواسته مردمه، مردم امکانش رو دارن. هیچ امکانی در ایران فراتر از خواست و اراده مردم وجود نداره. همین مردمان که تصمیم میگیرن که یک روز برای تأکید حرف خودشون بیان توی خیابون و یک روز تصمیم میگیرن که برن رأی بدن. بنابراین من فکر میکنم که این اراده مردم در ایران وجود داره و در اونجا که شما میبینید این محقق نمیشه، به نظر من باید تردید بکنیم که آیا توافق نظر لازم در بین مردم وجود داره یا نه. مثال میزنم براتون، مسئله یارانه ها. مسئله یارانه ها مسئله ای که تقریبا از نظر عمده اقتصاددانان دنیا و اقتصاددانان ایران روشنه که داره اساس اقتصادی ایران رو در واقع ویران میکنه. تردیدی وجود نداره که این یارانه ها در شرایطی که یک دولت در شرایط سخت اقتصادیه داره سرمایه رو که شما میتونید برید در زمینهای مختلف سرمایه گذاری بکنید برای حل مشکلات اقتصادی، دارید از طریق تقسیم کردن بین افراد که اون رو عمدتاً میبرن به هزینه هایی صرف میکنن که هزینه هایی از نظر اولویت در درجه دوم هست از بین میبرید، فرصت ایجاد شغل از بین میبرید، فرصت سرمایه گذاری رو از بین میبرید و نظایر اون. ولی اینکه آقای روحانی از مردم پرسید که شما میخواین در واقع این یارانه رو نگیرین یا نه و مردم در عمل همه گفتن که میخواین یارانه رو بگیرن، یعنی چی؟ یعنی توافق نظر در این مورد بین مردم وجود نداره. یعنی مردم هنوز میخوان این یارانه رو بگیرن. وقتی که مردم هنوز میخوان این یارانه رو بگیرن دیگه فرق نمیکنه چه آقای احمدی نژاد باشه چه آقای روحانی باشه، باید این یارانه رو بده، و چه آقای احمدی نژاد باشه چه آقای روحانی، این ضربه رو به اقتصاد میزنه. بنابراین من فکر میکنم که اون توانی که در اختیار آقای روحانی هست و این همش به فعلیت نرسیده، اون بخشی از جامعه مدنی ماست که به دو دلیل به فعلیت نرسیده. یکی به این دلیل که آقای روحانی نتونست اون سازماندهی مناسب رو براش ایجاد بکنه، و دوم به این دلیل که چهرهای مدنی ما هنوز در واقع برنامه لازم برای مشارکت در این مسیر رو نداره. البته تو این صحبتهایی که کرده من ناگزیرم که به موارد مختلف اشاره کنم، که بحث مقایسه به اصطلاح اختیارات رئیس جمهور در ایران و آمریکا بود. خب تو آمریکا میبینیم که رئیس جمهور اونقدر به هر حال قدرت داره و اختیار داره که حتی تصمیمات کنگره رو هم میتونه وتو کنه، ولی در ایران همون اختیاراتی که در خاص میتونه وتو کنه همون و در یه شرایطی هم نمیتونه به هر حال در یک شرایط به هر حال این اختیار در قانون است و رئیس جمهور میتونه از این اختیارش استفاده، ولی در ایران عملا اینطور نیست.
و دیگر اینکه آقای روحانی بحث کردین در مورد جامعه مدنی و بحث یارانه ها رو مطرح کردین. آقای روحانی خودتون هم اشاره کردین اراده داره ولی توان رو ممکنه نداشته باشه. آیا آقای روحانی قبل از اینکه وارد عرصه انتخابات بشه از این عدم توانش آگاهی نداشت؟ آقای روحانی خودش کسی بود که سالها در این ساختار سیاسی کار کرد، فضا رو به خوبی میشناخت و تجربه 8 سال دولت آقای خاتمی رو هم پیش رو داشت. آیا نمیدونست که با موانع بیشماری از توی محافظه‌کاران تندرو مواجه میشه و نمیتونه این شعاراش رو عملی کنه؟ با این وجود چرا اون شعارا رو داد؟ هم آقای روحانی میدونست که با موانع جدی روبرو هست، هم اونایی که بهش رأی دادن. اصلا تردیدی در این وجود نداره که آقای روحانی به دلیل تجربهش در ساختار ایران بهتر و بیشتر از من و شما میدونه که برای یه دونه آب خوردن تو دفتر ریاست جمهوری هم چه درد سرایی داره. پس بنابراین اصلا کاملا روشنه که آقای روحانی میدونست که با چه موانعی روبروه. اونایی هم که به آقای روحانی رأی دادن هم دولت آقای خاتمی رو دیده بودن، هم دولت احمدی نژاد دیده بودن، دیده بودن که اگر در واقع نهادهای نزدیک به رهبری و رهبران مثلا تندرو و سپاه نخواد که کاری در مملکت بشه میتونه جلوشو بگیره. بنابراین اونا هم میدونستن. مهم اینه که اون وعده هایی که در انتخابات دادی میشه سمتگیری حرکت اون گروه سیاسی رو تعیین میکنه. در هیچ جای دنیا اینجوری نیست که وقتی که یک گروه سیاسی میاد یه وعده هایی رو مطرح میکنه میتونه همه اونا رو اجرا بکنه. اون در واقع جهتگیری خودش رو میگه و تفاوت خودش رو با دیگری در انتخابات تعیین میکنه. آقای روحانی وقتی میاد در انتخابات اون مسائل رو مطرح میکنه، در واقع داره از فضا و فرصتی که انتخابات در ایران ایجاد کرده برای اینکه یه سری حرفا در واقع یادآوری بشه استفاده میکنه، برای اینکه اون حرفا رو زده بشه اون استفاده میکنه برای اینکه بگه که اینها خواستهای مردمه و مردم هم از اون فرصت استفاده میکنن که تاکید بکنن که بله خواستهای ما ایناست. ولی در عمل هم آقای روحانی میدونه و هم مردم میدونستن، یعنی مردم منظورم کسانی که با آقای روحانی رأی دادن میدونستن که در واقع در عمل با مشکلات روبروی زیادی روبرو خواهند بود، ولی به همین حداقل که تیم جلیلی و تیم احمدی نژاد نباشه در اون مقطع رضایت داشته. به جامعه مدنی هم اشاره کردید که جامعه مدنی اون بستر گذشته در واقع 8 سال دولت اصلاحات رو برای آقای روحانی اون شرایط از طرف جامعه مدنی فراهم نبود. در واقع جامعه مدنی یکی از مطالبات اصلیش این بود که فضای امنیتی بعد از انتخاب 88 از بین بره، یعنی بازگشت به شرایط عادی. در واقع آقای روحانی چه کمکی به این جامعه مدنی کرده؟ آقای روحانی همین که به هر حال به عنوان یک رئیس جمهوری که ما میدونیم چقدر محدودیت داره، وقتی که یک گروه رو دستگیر میکنن میاد و در توییتر خودش در واقع به زبان به طور غیر رسمی این دستگیری رو رد میکنه، به نظر من کار در خور توجهی میکنه. یعنی در واقع داره حرفی رو که در سیستم قبلی شما نمیدیدید زده بشه از جانب یک رئیس جمهور میزنه و تاثیرش رو هم به این شکل میبینیم که میبینیم روز بعد اون گروهی که روز قبلش بازداشت شده بودن آزاد میشن. بنابراین روشنه که آقای روحانی میدونه که نمیتونه دستگاه امنیتی رو که در اختیار سپاه پاسدارانه از دست سپاه پاسداران بگیره. میدونه که قوه قضاییه‌ای که همچنان در اختیار نهادهای در واقع امنیتی نزدیک به سپاه پاسدارانه و توسط اونا اداره میشه، بنابراین نمیتونه بره زندانیایی که در زندان هستن آزاد بکنن یا بگه اینو دستگیر نکنید یا اونو دستگیر نکنید. اگر وارد جدال لفظی با اونا بشه، وارد یک جدالی شده که بازنده او خود او خواهد بود و به تنشی منجر خواهد شد که برنده او تندروها خواهند بود. اون چیزی که به نظر من جامعه مدنی و دولت آقای روحانی در شرایط فعلی نیاز داره پیش از هر چیزی، آرامشی که بشه توی اون آرامش همون خواسته های کوچک حداقلی رو به دست آورد. اگر ما این فضای آرام رو از بین ببریم، همون خواسته های کوچک حداقلی رو به دست نمیاریم و فضا رو برای برخورد شدیدتر با جامعه مدنی و نیروهای سیاسی هم به نظر من فراهم میکنیم. بنابراین این نکته که در واقع گفته میشه به عنوان نوعی اعتدال و میانه روی در سیاست، به همون میزان که برمیگرده به سیاست آقای روحانی، به نظر من به سیاست جامعه مدنی ایران و
جامعه سیاسی ایران هم برمیگرده. یعنی اونها هم باید بتونن نحوه عمل مدنی و سیاسی متناسب با این شرایط رو سازمان بدن. اگر ما بخوایم از نظر مدنی و از نظر سیاسی همچنان با همون روشی عمل بکنیم که مثلا فرض کنید در مورد در اعتراض به انتخابات در واقع تقلب در انتخابات عمل کردیم، به نظر من کاربرد نابجای دو تا روش سیاسیه و مدنی است. پس در واقع اگر که این تفسیر شما رو بپذیریم، این به این معنی است که آقای روحانی همچنان بر تکرار شعارهای انتخاباتی مصر هست و اینها رو ادامه میده و به دلیل یا به بهانه عدم تقابل با محافظه‌کاران گام‌های عملی رو برای تحقق شعارهاش بر نمی‌داره. گام‌های عملی کوچکی برمی‌داره. با این اگر که باز همین رو بپذیریم، آیا آقای روحانی می‌تونه امیدوار باشه که در 4 سال انتخابات بعدی بتونه این سرمایه اجتماعی رو برای آوردن به انتخابات مجدد به صحنه بیاره به صحنه؟ به هر حال آقای روحانی که امیدوار هست و حداقل بیش از 3 سال دیگه هم پیش روی او هست برای اینکه بتونه این کارا رو انجام بده. ولی به نظر من مهمتر از اینی که آقای روحانی در واقع این اراده رو داشته باشه و امیدوار باشه اینه که جامعه مدنی ایران و جامعه سیاسی که در ایران به طور رسمی و قانونی میتونه فعالیت بکنه، اونها چگونه عمل بکنن. اگر اونها در مسیر عمل بکنن که به دانش و بصیرت در واقع اداره کنندگان جامعه ایران، چه اداره کنندگان در درون دولت، چه اداره کنندگانی که بیرون از دولت، منظورم در جامعه مدنی هست، منظورم متخصصان، نهادهای صنفی و حرفه‌ای و نظایر اون هست، اگر اونا بتونن این مشارکت رو انجام بدن، به نظر من میشه امیدوار بود. برای اینکه بحران‌هایی که الان ما در ایران روبرو هستیم باهاش، بحران‌هایی که نه فقط فرادولتی است، یعنی اینکه نه فقط از حل اون از عهده توان یک دولت فراتره و باید تصمیمات دراز مدت در باره اون گرفته بشه، حتی فرارژیمی است. فرارژیمی به این معنا که فرق نمیکنه جمهوری اسلامی باشه یا پادشاهی سلطنتی باشه یا نمیدونم جمهوری سوسیالیستی باشه، باید به اون بحران ها توجه دراز مدت حداقل 25 سالی یا 50 ساله بکنه. ما الان با بحران جدی آب در ایران روبرو هستیم، با بحران جدی آلودگی در ایران روبرو هستیم، با بحران جدی مسئله انرژی در ایران روبرو هستیم، با بحران در واقع بهداشت و سلامتی در ایران روبرو هستیم. اینها نیازمند یه تصمیم گیری هستن که حتی کار کارشناسی لازم در اون رو هم از عهده یک دولت خارجه. بنابراین من فکر میکنم که این امیدواری که شما ازش صحبت میکنه برمیگرده به این که واقعا چقدر توان جامعه مدنی ایران به فعالیت برسه. بسیار سپاسگزارم از حضورتون در برنامه. بسیار سپاسگزارم که ما رو تا پایان این ویژه برنامه همراهی کردید. این برنامه همراه با دیگر برنامه‌های ما رو می توانید در وبسایت ما با آدرس ironfardalive.com و همچنین صفحه فیسبوک ما به نشانی facebook.com/ironfardatvnetwork دنبال کنید و درباره برنامه نظر دهید. منتظر شما هستیم. تا برنامه دیگر شاد و سربلند باشید.